بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امروز درباره یوبنتو اپراتینگ سیستم ما شما صحبت میکنیم که چگونه ما یوبنتو اپراتینگ سیستم انستال کرده میتونیم در داخل ورچوال ماشین. ویدیو را ما استپ بای استپ پیش میبرم. در ویدیوهای بعدی ما انشالله با شما موضوعاتی که مربوط به یوبنتو اپراتینگ سیستم می باشه اونمو را هم ما با شما درس میدم بخیر. امروز فقط ما میخوایم که با شما ویدیو شریک بسازیم درباره چگونه یوبنتو اپراتینگ سیستم ما انستال کرده میتونم. اول خود شما از یک سایت یوبنتو اپراتینگ سیستم رو بگیرین. مثلا شما برین طرف ubuntu.com رفته میتونین یا شما مستقیم نوشته کنین دانلود Ubuntu 22 ورژن شامل آمده 22.04 می قسم ورژن هستم. دانلود Ubuntu دسکتاپ Ubuntu 22.04 جیمی جلیفیش ورژن است. مختلف ورژن است، مختلف سایتس است. شما اینجا بسیار به راحتی میتونید که یک دانه اپراتینگ سیستم یوبنتو دانلود بکنید. ما از اول دانلود کردیم، پس ما دوباره دانلود نمیکنم. میرم طرف کرییت نیو ورچوال ماشین میرم. بعد از اون میرم طرف گزینه نکست میریم و اینجا ما انتخاب میکنم ایمیج یوبنتو رو انتخاب میکنم. یوبنتو ما در کجا هست؟ ورژنی که ما دانلود کردم و این ورژن است یوبنتو 22.04.1. میرم ما انتخاب میکنم و اوپن میگیم. بعد از اون میریم طرف گزینه نکست میریم و اینجا ورژن نام نوشته میکنم. مثلا یوبنتو صحیح شده. یوزر نیمش نوشته میکنم مثلا خودی یوبنتو. پاسورد ورژن میتیم اینجا هم یک پاسورد ورژن میتم. میریم طرف نکست. اینجا نامش میمانیم مثلا یوبنتو اپراتینگ سیستم. یوزر نیمی که میتی یا هر نامی که نوشته میکنید باید شما یاد داشته باشین، پس فراموش نکنین. این هم لوکیشنی که ذخیره میشه، در کدام لوکیشن ذخیره میشه. مو لوکیشن اینجا چی میشه؟ شما میتونید که لوکیشن از اینجا تغییر تبدیل بکنین. هر لوکیشن انتخاب کرده میتونین. نکست و چند جی بی حافظه ورژن میتیم. مثلا ما با یوبنتو اپراتینگ سیستم 3 جی بی حافظه میتم و ایرا میخوایم که در شکل یک سینگل فایل ذخیره بکنم. نکست و 3 جی بی حافظه گرفته، 4 جی بی هم ریم گرفته. این تمام مشخصات. اگر میخواهی که مشخصاتش کم و زیاد بکنین طرف کستمایز برین. از اینجا میتونی طرف کستمایز برین. از اینجا میتونی ریمش کم و زیاد بکنین. یعنی تمام موضوعاتش از اینجا میتونی شما کنترل بکنی. باز اون بریم طرف فینیش. وقتی که طرف فینیش رفتیم یوبنتو اپراتینگ سیستم بای دیفالت پاور آن میشه و ما شما باید چند لحظه صبر داشته باشیم تا یوبنتو اپراتینگ سیستم آن شود. ما فعلا وای فای آف میکنم چون بازی دانلودینگ شروع میکنه. شما هم باید وای فای وصل نباشه. وای فای رو شما قطع کنین. ما هم وای فای قطع کردیم امیالی که بیشتر دانلودینگ نباشه. باز زیاد وقت میگیره و وقت ما شما ضایع میشه. پس اینجا چند لحظه منتظر باشه و یوبنتو اپراتینگ سیستم من پیشوری تن آمده. اینستالیشن ازی ساده است، زیاد مشکل نداره و فقط شما منتظر باشه که هر قدر کامپیوتری که قوی باشه، کامپیوتر شما هر قدر قوی باشه این زود خلاص میشه، زود اینستال میشه. و کامپیوتر اگر رمش پایین باشه، پروسسورش پایین باشه، در صورت بازی یک کمی وقت میگیره. ما چند دقیقه منتظر میباشم. ما میادیم با یوبنتو اپراتینگ سیستم تقریبا 4 جی بی رم دادیم. 4 جی بی رم کافی است به خاطر یک اپراتینگ سیستم. بس منتظر میباشیم.